الف کے اوپر زبر، الف زبر آ، الف کے نیچے زیر، الف زیر ای، الف کے اوپر پیش، الف پیش او، الف با زبر اب، الف با زیر اب، الف با پیش اب، تا با زبر تب، تا با زیر تب، تا با پیش تب، سا با زبر سب، سا با زیر سب، سا با پیش سب، جیم با زبر جب، جیم با زیر جب، جیم با پیش جب، ح با زبر حب، ح با زیر حب، ح با پیش حب، خ با زبر خب، خ با زیر خب، خ با پیش خب، دال با زبر دب، دال با زیر دب، دال با پیش دب.